خوش اومدیم به کانال وای نات به معنی چرا که نه. اینجا به هیچ سالشی نگفته نمیشه و هر ایده ای که شما تو کامنت ها واسمون بدین ما میگیم چرا که نه و میریم سراغش. تا حالا فکر کردین اگه بیناییتون از دست بدین زندگی چطوری میشه؟ تو این ویدیو میفهمی. سلام، میخوام 48 ساعت بدون بینایی زندگی کنم، نه به خاطر اینکه یه ویدیو ترند بسازم، نه، میخوام بدونم واقعا چه حسی داره و اینو با شما در اشتراک بذارم. پس تا آخر ویدیو همراه من باش. اینجا باید زانو بزنم. بچه‌ها 48 ساعت. یه استرسی کل بدن ما گرفت، بازی نمیدونم. خب تایمرم بیار نشون بده به دوربین. خب بچه‌ها نزدیک 4 ساعته که از آغاز چالش میگذره و من دیگه واقعا کلافه شدم آجی. واقعا حوصله‌ام سر رفته، نمیدونم باید چیکار کنم. میخوام درش بیارم. در حالت نرمال باید یا فیلم ببینم یا گیم بزنم، ولی چون الان چشمو ندارم دیگه نمیدونم چیکار کنم. فقط میمونه موسیقی و آهنگ. ای غم بیا، ای غم بیا. ولی فکر کردم و چند تا ایده پیدا کردم برای اینکه حوصله‌ام سر نره باید اونا رو انجام بدم. هیچی دیگه. اولیش ورزشه، میخوام اونو شروع کنم. بریم سراغش. خب بچه‌ها بهترین کاری که میتونم انجام بدم واسه اینکه زمانم بگذره اینه که بخوابم و واسه خوابیدن نیاز دارم که خسته بشم. پس حسابی میخوام خودم رو خسته کنم. تنابه کو اون تنابه رو بده من. Yes. خستم، خیلی خستم. حدود 8 ساعت از آغاز چالش میگذره و ما همچنان سر گلمون هستیم. آدم وقتی اینجوری یه مدت طولانی به یه صفحه سیاه نگاه میکنه بیشتر احساس تنهایی میکنه. فکرای زیادی میاد سراغش. فکر روزایی که رفتن، فکر کارایی که کردی، فکر کسایی که بودن و دیگه نیستن. قضیه رو احساسیش کردم. قضیه رو نباید احساسیش کنی. حالم از همه چی به هم میخوره. این چی بود دیگه؟ اوه. خستم، دارم چرت و پرت میگم. خب صبح شده و من از خواب بیدار شدم. فکر میکردم که عادت میکنم بهش، ولی رفته رفته ترسناکتر میشه. الان دیگه توی دنیای دیگه ای هم انگار. صبح که از خواب پا میشی و میخوای چشماتو باز کنی بعد نمیتونی، افسردگی میگیری آجی.
زمان دیگه کلا واسم معنیشو از دست داده. انگار دارم یه صحنه رو تکراری زندگی میکنم. یه صفحه سیاه که بهش صلح زدم. همین. حدود 21 ساعت از آغاز سالش میگذره و 27 ساعت دیگه مونده و من دیگه واقعا نمیدونم چطور قراره این سالش رو به پایان برسونم. خب بچه‌ها، برای اینکه یکم فازم عوض شه میخوام یکم برقصم. شینگیرینایش کن بره. داداش حالت خوبه؟ اوکی؟ میخوای زنگ بزنم آمبولانس؟ میخوای دیگه ادامه ندیم؟ میخوای اون چشمم دستن دراریم؟ آره؟ جواب نیست. نظر شما چیه بچه‌ها؟ به نظرتون تا آخر این سالش دووم میاره یا نه؟ خب شاید وسط اون سوال باشه که من چجوری غذا میخورم. باید بگم که اینطوری. خب بچه‌ها، سخت‌ترین بخش این سالش رفتن به دستشویی یا همون سرویس بهداشتیه که اصلاً نمیخوام راجبش صحبت کنم. از قطعش کن. خب بچه‌ها، بالاخره زمان سالش هم به پایان رسید و میخوام که چشمو باز کنم. میخوام ببینم الان تو چشم خیلی استرس داره. شدت استرسم روز اینا رو زمین نذاشتم. شفافه، چه زیبا. نتیجه ای که بعد این 48 ساعت گرفتم اینه که ما باید تمام نعمت‌هایی که خدا بهمون داده رو قدرشون رو بدونیم و تنها چیزی که از این 48 ساعت یاد گرفتم اینه که هرگز این سالش رو انجام ندیم. اگه تا اینجای ویدیو اومدی لایک و ساب یادت نره.